سلام به تمامی همراه های پادکست مرور. در ششمین قسمت پادکست مرور من یک دختر خانم پر دستاورد دیگر را، فاطمه جان پاینده را با خود همراه دارم که تا بیشتر در مورد مسیر موفقیت و تلاش ها و دستاوردهای زینا با شما در میان بگذارم. البته نگفته نمونه که در ششمین قسمت از پادکست مرور مهمان ما فاطمه جان پاینده کاملا با یک بک‌گراند متفاوت از سایر دختر خانم ها هستند که بیشتر در جریان از این پادکست در موردش صحبت خود کردیم. سلام فاطمه جان، خیلی خوش آمدین به پادکست مرور. میشه که یک معرفی از شما داشته باشین؟ فعلا در کجا هستین؟ چی میکنین و مصروف چی هستین؟ سلام هلی جان، تشکر از دعوتم در پادکست و سلامی گرم با کل عزیزان که در برنامه شما هستم. من امروز خیلی خوشحال هستم که با شما عزیزان در تماس هستیم و امیدوار هستم که شما هم خوب باشین. روزای رمضانی پر انرژی باشد برای همه شما. خیلی تشکر فاطمه جان. فاطمه جان، از بکگراند شما که ما خواندیم و در صفحات اجتماعی به نشر رساندیم، شما یک سردوانده یا که دوانده کوهستان هستین. چی باعث شده که شما یک مسیر کاملا متفاوت از سایر دختر خانم‌ها را انتخاب کنین و به این مسیر رو بیارین و فعالیت‌هایتان را در این مسیر ادامه بدین و تا فعلا چی موفقیت‌هایی را در این مسیر به دست آوردین؟ شکر جانم. ما دویش تریل رانینگ و کوهستانی یعنی ماونتین رانینگ میکنم. ما از کوههای افغانستان در اونجا پیدا شدیم و زندگی میکردیم و وقتی که ما در انگلستان مهاجرت کردیم خیلی حیران بودم که کوها کجاست. و یعنی یک کلانترین پارت زندگی ما از دست دادیم وقتی که کوههای افغانستان را ترک کردیم، خاک وطنمون را ترک کردیم. بعد من میتر دویش میکردم، دویش سرک و میتر برای فقط در مکتب اینا و فعالیت داشتم در ورزش. بعد 2022 ما یک پروژکت امرای تریل رانینگ مگزین یوکی اونجا با اونا یک پروژکت داشتم و امی اموزو وقت بعد در ورزش تریل یعنی فعالیت کردم و همیشه وقتی که در انگلیس بودم که مثلا فکر میکردم که یک چیزی ما گم کردیم، یعنی یک پشت وطن زیاد دیق میشدیم و وقت فعل پیدا شد یعنی در که ها میرفتیم دویش میکردیم یا همه عالم فعالیت دارم الحمدلله. بعد یعنی که دوباره زندگی ما پیدا شدم، دوباره زندگی آغاز شده. می تریل رنینگ بر ما یک زندگی خیلی یک زندگی است و این باعث شد که ما تریل رانینگ را شروع کنم. و یک چیز دیگه است که ما یک پروژکت دارم فعلا برای همراه فریتران در بامیان افغانستان. یک پروژکت افغان ماراتون، بامیان افغان ماراتون را داشتم و متاسفانه که فعلا اونا این پروژکت را پیش نمیبرن و به خاطر که خانوما نمیتونه بده و مشکلات هایی که میبینیم همه ما در افغانستان فعلا که است. و با فریتران ما یک پروژکت را شروع کردم که در 26 یعنی از الف تا یا دویشی تریل یا یا کلایم در ماونتین و یا دویش سرک یعنی الترا ماراتون یا ماراتون، اینا رو با فریتران یک پروژکت دارم که برای یک صدا برای خانم ها و دخترای عزیز افغانستان باشیم و با مردم با جهان با تماس باشیم که افغانستان را زیاد خونه برن، خانم ها و دخترای افغانستان را زیاد خونه برن. و فعلا امی پروژکت است که من میتونم با فریتوران با اونا کمک کنم که و تا هنوزم کمک های دارد در افغانستان از طریق آنلاین. فعلا امی پروژکت است. شما در کنار از اینکه تریل رانر هستین، یک فریلنس جورنالیست هم هستین، یعنی خبرنگار آزاد. چی زمان به این روی آوردین و از چی زمان فعالیت‌هایتان شروع کردین؟ ایم فریلنس جورنالیست هم از امی وقتی که ما پروژه رو با تریل رانینگ مگزین شروع کردیم از او وقت شروع شد. مثلا
بر اینا خیلی حیران کننده بود که یک دختر اون از افغانستان متاسفانه به کل ما زیاد درد داره که مثلا توی با یک کس ما مثلا در کنفرانس میدیا با وقت که در دویشا میره باز مردم که پرسان میکنه بعضی ها خیلی آگاهی زیاد داره از افغانستان بعضی ها نداره بعضی وقت که تو میگی مثلا پرسان میکنه که تو از کجا هستی باز من چندین بار شده که مثلا این حادثه یا حادثه هم نیست اکچولی چندین بار شده که این اتفاقا افتاده مثلا من میگم از افغانستان هستم یعنی من خیلی حیران میشه مردم مثلا میدیا اینا همیشه خراب ها یعنی جنگ جدال از افغانستان را همیشه در میدیا دیدن باز یک رویه میکنه که مثلا سوال بعدیش اینه که تفنگچت کجاست نه خب ما از این خاطر جرنالیزم رو با فری رانینگ اینو به هر مگزین های دیگه هم کم کار کردیم یعنی که مثلا ما از افغانستان هستیم یعنی باز این نیست که ما از جنگ هستیم یا مثلا اوکی افغانستان خیلی درد دیده از غم دیده تا حالا هم درد و غم داره و و ای غم اونا رو داره و ما باید که یک نسلی نه مثلا یک نسل باشیم که افغانستان چیزی که در سوشال میدیا است چیزی که در نیوز است اونا نیست افغانستان خودش یک کشور که مثلا ما آرزویم کلان است که بتانیم افغانستان را کوههای افغانستان اونجا مثل که مثلا در فرانسه در الپس کوههایش بدویش اینا دویش دارن افغانستان هم بتانه در او صحنه باشه و وقتی که مثلا در اینجا میریم مردم مثلا میگه که این وقتی که میگه از افغانستان هستی خیلی حیران میشه که مثلا چطور میتونی در اینجا باشی تو باید تو زن هستی یعنی مثلا تو باید خانه باشی چیزی که مثلا در مرور روز در افغانستان unfortunately که هست امیالی بعض مردم حیران میمونه که چطور میتونی تو در اینجا در این باشی و ما از این طریق ما آرزو و امید زیادی هستی که مثلا بتانیم ما نسل به تمام جهان نشان بدیم که افغانستان چیزی که در سوشال میدیا اینجا دیده میشه او نیست و با بتانیم که فعلا که unfortunately حالا خراب است و ما بتانیم که از او طریق از طریق دویش یا از طریق هر موضوع دیگه مثلا میوزیک هر چیزی که مثلا آدم بتانه کمک کنه یا یک صدا باشه بر افغانستان باید اونا را آدم کوشش کنه دقیقا فاطمه جان، قسمی که خودتان هم یادآور شدیم برای دیگه کشورها کاملا این یک موضوع پیش پا افتاده است و برشان زیاد جالب معلوم میشه وقتی که دخترای افغان رو میبینن که به یک جای میرسن و در موفقیت اون رو میبینن و قسمی که شما خودتان هم از داستان خودتان باز تعریف کردین که یعنی با چی مشکلات رو روبرو شدین. اگه بخواین یکی از بزرگترین چالش هایی که در این مسیر شما روبرو شدین باهاش، مثلا مسیر شما کار ساده هم نبوده به نظر من که یعنی یک دختر بیایه و یک تریل رانر شوه، چی بوده مثلا اون مشکلی که برش روبرو شدین؟ خب سوال خوب کردین ده باشه نمی‌فهمم که اینترنت من چی ضعیف آه ام، سو در این سوال مثلا یک زیادی چیزا شده باعث که من مثلا در این پروسس هستم و یکی که مثلا خاطره که من شاید تا زندگی از یادم هیچ وقت نره ای بود که من وقتای دوران مکتب من یک جای کار میکردم خانومم شاید 95 یا شاید هم دمی 90 سالگی بوده باشه مثلا مریض بود خب مرا چندین بار کمک خواست رفتم باز یک بار گفت مثلا تو از دستم گرفت مثلا گفت تو چرا ما رو قصد کمک مونی مثلا امروز تا بیگر تو امروز ما کمک کردی بعضی کسای دیگه بود که مثلا زنگ اتاق ما رو تاشه میکرد مثلا تو چطور مرا قصد کمک مونی تو هم میفهم از فیلیپین هستی از کشورهای اروپی عربی را نام گرفت از اونجا هستیم من گفتم نه من از افغانستان هستم میفهمی دستم گرفت پس رفت بخی بله چوکی پرید
باز میگه افغانستان کلگی دوف دوف با دست خود مثل تفنگچه واری گرفت، تو چطور اینجی مثلا مرا کمک میکنی؟ ما دایی زیاد درد داد که مثلا تا امروز که مثلا این امی عالم که هست امی دنیای امروز مثلا که ما در 2025 زندگی میکنیم، هم مردم معلومات نداره درباره افغانستان، که مثلا فقط جنگ از افغانستان فقط از جنگ میشناسن. و این مرا خیلی جگرخون کرد و بازم یک انرژی زیاد شد، مثلا که ما باید فرق نمیکنه که باشیم دختر مرد، هر باشه باید ما بتانیم که یک برای کشور خود که مثلا افغانستان هستم. افغانستان زیاد فقرترین خانم ها دخترها مردهای خیلی قوی دارد که ما مثلا باید به خاطر که یک چیز ما باید مسیج اینا رو باید بذارم در جهان که افغانستان اصلی کدام است. فاطمه جان، من یک سوال میپرسم که میشیده تفریحی داره، ولی از کل میمانه ما کوشش میکنیم این رو بپرسم به خاطر که بر همگی یک معنی متفاوت تره داره. فقط 3 کلمه رو به شما یادآور میشم، میشه که از دیدگاه خودتان برش معنی بتین؟ آرامش، موفقیت و زندگی. آرامش یعنی اعتماد به نفس. آرامش یعنی باید بر ما اه، تو میتونی خیلی موفق باشی، تو میتونی هر چی داشته باشی، لیکن اگر آرامش درونی نداشته باشی هیچ چیز نداری. بر ما آرامش این است. زندگی یعنی دویش. زندگی یعنی بودن با طبیعت، با کوه. زندگی اون است. و دیگه چی بود جانم؟ زندگی، آرامش، موفقیت. موفقیت خودش داشتن آرامش درونی، به خاطر که وقت که تو آرامش درونی داری در دنیا هیچ چیزی نیست که مثلا تو را you're unbreakable, you're unstoppable. So این برای ما خیلی مهم است. و کلانترین چیزی که آدم یک انسان میتونه برای خودش داشته باشه آرامش درونی، و بعد اونو قدرتت میشه که مثلا هر چی که بخوایی، مثلا ترس اینا نه، ترس مرس اصلا نداری. هر چی که بخوایی میتونی پشتش بگردی و کوشش کنی که او را به دست بیاری. خب، تشکر فاطمه جان. میشه که در مورد ازی بگوین که شما ممکن در این مسیر مسابقات هم داده باشین در ممی دوانده کوهستان که هستین، یا مثلا با دیگه کشورها، یا در سی شما چی کار کردین؟ در مورد ازی بیشتر بگوین. دکتر جان سوال خیلی خوب. سیسی یعنی یک دویش است، دویش 100 کیلومتری در فرانسه است، در الپس. و سیسی وقت که من 2020 پارسال دویدم، اولین پروژه از این 26 شهر دنیا که من امرای فریتوران از امباسیتر اونا رای خانم ها و دخترای افغانستان میدوم، شروع از اون پروژه بود. این یک خیلی ما مثلا در راه در مسیر 100 کیلومتر که میدویدم، خیلی بعضی ها مردم های از تمام دنیا می آیم، مثلا یک کلان مثل یک المپیک تریل رانینگ است دویش UTMB. و ما در یکی بودم خیلی خوشحال بودم که مثلا ما از افغانستان، یعنی مثلا از هزاران نفر می آیم، مثلا یک ما از افغانستان بودم. و خیلی خوشحال بودم که مثلا این پروژکت مرا با 100 کیلومتری با شروع کردم. و همین 2 هفته پیشم در مراکش با ترانس سهارا، یک مراتون است که در سهارا در مراکو، در اونجی 150 کیلومتر بود که ما بازم به نمایندگی افغانستان در اونجی بودم. دویش کردم. هر بار که من این دویش رو منوم یا کلایم کوهی اینا رو منوم، مثلا ما همیشه به یاد وطن، ما یک انرژی کلان ما امروز که هست، مثلا دیدنی خیلی سخت است که ما یک چندین مایل که ما دور هستیم زیاد درد داریم. مثلا
این خیلی رنج غم دارد که مثلا ما میبینیم هر روز، لیکن بازم هرچی که سیچویشن امیال در اونجا است، با مرور وقت تغییر مونه. و بر ما اینمی انرژی است که ما باید همگی دست به دست هم بزنیم که دنیا هیچ وقت افغانستان و مهمترین چی هم بر خانما و دخترای جوانی که خیلی هر مثلا میتونن هرچی باشن، خیلی قوی هستن، اونا رو مثلا اذیت نبریم. فاطمه جان، آخرین پیامتان اگه بخواین که برای هموطنانتان بگویین، یک پیام مثبت چی خواهد بود؟ یعنی ما ای است که به همه دخترها خانما، مردم عزیز افغانستان ما که هیچ وقت امید خود از دست ندین، توکل داشته باشین. فرق نمیکنه که در سختی هایی که شما هستین، مثلا انشالله یک روز این روز هم تیر میشه. و همیشه اگر کوشش کنید که قوی باشین، اعتماد به نفس، مثلا کمک که اگر مکتبا بسته است، شما میتونین که در خانه کوشش کنید که در یک جای خود برسونین. و ما میفهمم که خیلی سخت است، لیکن باید که امید خو مکم و بلند داشته باشین که این روزم تغییر میکنه، این روزم بدل میشه. و کلانترین آرزوی ما ای است که مثلا افغانستان یک روز مردم بتانه در کوه ها و این افغانستان رو ببینه، مثلا دویش داشته باشن که ما بتانیم، ما خود ما بخوایم که بیایم افغانستان انشالله. که ما آرزویم است که یک روز بتانم ای در زندگی ببینم. قبل از اینکه برنامه رو ختم کنیم، فاطمه جان، پلان بعدی یا هدف بعدی شما چی است؟ فعلا در جایی که هستین، در موقعیتی که هستین، در هدفی که یعنی در اون جایگاهی که قرار دارین، هدف بعدیتان چی هست؟ میخواین به کجا برسین؟ هدف بعدی خب ما بعد از روزه بخیر یک دویش بازم دارم در لندن است. و بعد از روزه یک هفته بعد ما این دویش دارم. و پلان ما ای است که ما میخوایم این پروژکت که 26 شهر دنیا را بدوم و یک مسیج خوبی، یک مسیج خوب به نمایندگی افغانستان بتانیم که در دنیا نشان بدیم. و اگر ما بتانیم که یک زندگی یک نفر را تغییر بدیم، ما همیشه کوشش خود را دارم که بتانم از هر نگاهی که میشه ایره از طریق نوشتن یا دویش این زندگی یک مثبت زندگی مثبت یا یک مسیجی که برای افغانستان ایره به دنیا نشان بدیم. خیلی تشکر از حضورتان و تشکر از وقتتان فاطمه جان. وقت خوش، الله نگهدار. Thank you جگر. خدافز. خدافز.